امشب در 24 ترامپ میگه جمهوری اسلامی هیچ کارت برنده‌ای در دست نداره. گفته رئیس جمهوری آمریکا تنها دلیل زنده بودن مقامه‌های ایران حضور در مذاکره است. همزمان قالیباف بر لزوم آزادی دارایی‌های مسدود شده و آتش بس در لبنان پیش از گفتگوها تاکید کرد. گزارش اختصاصی ایران اینترنشنال از اختلاف نظر میان مقامات جمهوری اسلامی در آستانه مذاکرات. مقامات ارشد سپاه خواهان محدود شدن اختیارات قالیباف و دوری از گفتگو درباره برنامه موشکی شدند. و 1000 ساعت قطعی اینترنت در ایران، خسارتی حدود 200,000 میلیارد تومانی برای اقتصاد کشور نتیجه این خاموشی. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. در آستانه مذاکرات جمهوری اسلامی و ایالات متحده در پاکستان، رئیس جمهوری آمریکا ساعتی پیش گفت تهران جز یک باجگیری کوتاه مدت از جهان از طریق آبراهای بین‌المللی هیچ کارت برنده‌ای نداره. دونالد ترامپ در تروت سوشال نوشته در حال حاضر تنها دلیلی که مقامات ایرانی زنده هستند اینه که مذاکره کنند. او پیشتر هم هشدار داده بود در صورت شکست گفتگوها نافای آمریکا با بهترین مهمات آماده انجام حمله‌اند. در همین حال محمد باقر قالیباف در حساب اکسش نوشته پیش از شروع مذاکرات 2 مورد از شروط مورد نظر ایران باید اجرا بشه. به گفته رئیس مجلس ایران، آزادسازی دارایی‌های مسدود شده این کشور و همینطور آتش بس در لبنان هنوز محقق نشده. این صحبت‌ها در حالیه که جدی ونس معاون ترامپ پیش از سفرش به پاکستان هشدار داده جمهوری اسلامی نباید به دنبال فریبکاری باشه، چرا که نماینده‌های آمریکا پذیرای اون نیستند. خبرنگارمون سمیرا قرایی از کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، در آستانه مذاکرات رجزخوانی از هر دو طرف هم از طرف آمریکایی‌ها هم از طرف به خصوص قالیباف بالا رفته. چه می‌دونیم در مورد سرنوشت احتمالی مذاکرات؟ فرداد، اون چیزی که آقای قالیباف نوشته بود در رابطه با آزادسازی اموال بلوکه شده ایران نشون میده که یکی از شروط دیگری که در مذاکرات پشت پرده حالا یا پیغام و پسخام رسانی ها مطرح بوده همون بحث اموال بلوکه شده ایران هست، اما روشن نیست که به کدوم داره ارجاع میده. نزدیکترین موردی که ما در این سالهای گذشته داشتیم بحث 6 میلیارد دلاری بود که در کره جنوبی بود، آزاد شد، در قطر ماند و در دولت بایدن اجازه ندادند که جمهوری اسلامی بهش دست بزنه. ممکنه که اشاره قالیباف به اون باشه. این از سمت اونها اومده، بحث غنیسازی رو دیگه مطرح نکرده، بحث لبنان رو دوباره پیش کشیده و میگه تا اون انجام نشه و این 2 شرط ما محقق نشه مذاکرات آغاز نخواهد شد. یعنی میگه این 2 شرط پیش از آغاز مذاکرات باید محقق بشه و الان میدونیم که در آسمان پاکستان هست 2 هواپیمای مربوط به جمهوری اسلامی که داره میبره اعضای هیئت مذاکره کننده رو به سمت اسلام آباد و هواپیمای ایرفورس 2 که آقای ونس معاون رئیس جمهور آمریکا درش سوار هست هم فکر میکنم تا 1 ساعت 2 ساعت دیگه نهایتا برسه به اسلام آباد. از اروپا ترک کرد. الان 5 ساعتی میشه که آقای ونس در هواپیماست. پیش از این که بخواد ترک بکنه آقای ونس خب ازش پرسیدن، البته سوال و جوابی در کار نبود، خیلی کوتاه صحبت کرد. کسی که قراره که این مذاکرات رو رهبری بکنه از 1979 تا به امروز سابقه نداشته که هیئت آمریکایی در این سطح بخواد با طرف جمهوری اسلامی بنشینه، حالا مستقیم یا غیر مستقیم. دیگه بالاترین سطح سیاسی وزیر خارجه و جان کری در جریان مذاکرات برجامی از این منظر اهمیت زیادی داره و اینجا هم در ایالات متحده بهش دارن زیاد پر و بال میدن. از این نظر آقای ونس در صحبت کوتاهی که انجام داد گفت من خوشبین هستم اگر که جمهوری اسلامی بازی در نیاره ما آغوشمون بازه، دستمون باز درازه جلوی جمهوری اسلامی، ولی اگر بخوان بازی در بیارند مطمئن نباشند که طرف مقابل بخواد بنشینه، یعنی فکر نکنند که ما با اونها راه خواهیم آمد. بریم بشنویم بخشی از صحبتاش رو. ما مذاکره خواهیم کرد، امیدواریم که مثبت باشه. همونطور که آقای رئیس جمهور هم گفت اگر ایرانی ها بخوان که با حسن نیت مذاکره بکنن
ما هم اون رو با آغوش باز می‌پذیریم. ما به دنبال این هستیم که مذاکرات مثبتی داشته باشیم و کاملا مشخص است راهکار ما و امیدوار هستم که شما هم پرواز مطمئن و ایمنی داشته باشیم و بعد سوال‌های شما رو بعداً پاسخ خواهم داد. تشکر می‌کنم از شما. فرداد، ونس چهره سرشناس دولت ترامپ هست که مخالف جنگ به نظر میاد یا در رسانه ها جا زده میشد که از جمله کسانی است که مخالف جنگ، مخالف درگیری های ایالات متحده در خاورمیانه است. از این نظر رفتن او یا اینکه چراغ سبز ترامپ بوده که یا حالا اون رو فرستاده یا به خواست جمهوری اسلامی ونس رفته، این خودش یک نشانه است. ولی همه چی همینقدر خوب نیست که حتما چون آقای ترامپ به دنبال توافق است ونس رو فرستاده و راه دیگری وجود نداره. یکی از تند و تیزترین صحبت‌ها رو امروز آقای ترامپ در ترو سوشال منتشر کرد. تهدیدی که خودت هم در ابتدای هم بهش اشاره کردی، میگه اینا شما فکر میکنید که کارت بازی دارید یا متوجه نیستید که هیچ کارتی برای بازی ندارید و تنها برای یک مدت کوتاه از طریق یک آبراه بین‌المللی دارید از جامعه جهانی اخاذی میکنید. شما زنده اید که مذاکره بکنید. این یکی از تند و تیزترین تهدیدهایی است که حالا سران جمهوری اسلامی رو کرده، به این معنا که اگر مذاکراتی انجام نشه به اون شیوهی که آقای ترامپ مد نظرش هست، حیات و ممات سران جمهوری اسلامی در خطر. اشارش خیلی روشنه به این که اگر الان هستید به این خاطر که بیاین مذاکرات رو انجام بدین. ما پیشتر از طریق فاکس هم شنیده بودیم که اماننامه‌ای وجود داشته، حالا شفاهاً امانی داده شده بوده به اون افرادی که با آمریکایی‌ها در حال صحبت بودند. ولی باید ببینیم که چه اتفاقی خواهد افتاد. بحث تنگه هرمز مطرح است، بحث لبنان هم حزب الله. میدونیم امروز جمعه حملاتی در بیروت گزارش نشده، اما در جنوب لبنان حملات بسیار زیاد بوده و اون اموال بلوکه شده هم که امروز اضافه شد، راجع به اون هم اطلاعاتی نداریم. واشنگتن پست به شکل اختصاصی میگه ممکنه که بحث آزادسازی زندانیان دو تابعیتی ایرانی آمریکایی‌ها در ایران رو هم هیئت آمریکایی بخواد مطرح بکنه. از سمتی جمهوری اسلامی میدونه که پای این میز مذاکره باید تنگه هرمز رو باز بکنه و ایالات متحده هم میدونه که پای این میز مذاکره باید امتیازهای اقتصادی بده. در نتیجه باید ببینیم که در نهایت آقای ترامپ موفق میتونه بشه که از این طریق تنگه هرمز رو باز بکنه، با دادن مشوق اقتصادی یا به بنبست خواهند رسید. ممنونم از تو همکارم سمیرا قرایی از کاخ سفید با ما. میدونم که در این ساعت‌های گذشته سوال‌های زیادی در مورد این مطرح بوده که هیئت ایرانی آمریکایی چه موقع به اسلام آباد خواهند رسید. در دقایق گذشته 2 پرواز خطوط هوایی معراج از شمال شرق ایران به سمت پاکستان در حرکت هستند، هر دو با کدهای حکومتی، یکی ایران 04 و دیگری ایران 05. اینها پر رصدترین پروازهای فعلی در سایت معروف رادار 24 هستند که جهانیان دارن دنبال میکنن. هر دو با فاصله کمی از یکدیگر از شمال شرق ایران، گمان میره از گرگان به سمت اسلام آباد در حرکت هستن. حدس میزنم تا حدودا نیم ساعت دیگه به فرودگاه بین‌المللی اسلام آباد برسن. اینکه چرا 2 هواپیما در حال حرکت هستن سوالهای زیادی رو مطرح میکنه. آیا تعداد هیئت ایرانی زیاده یا به دلایل امنیتی 2 هواپیما دارن به سمت اسلام آباد میرن رو نمیدونیم، ولی 2 هواپیما از شمال شرق ایران با کدهای ایران 04 و ایران 05 در مسیر فرودگاه بین‌المللی اسلام آباد هستند. بهنام طالبلو، مدیر ارشد برنامه ایران در بنیاد دفاع از دموکراسی ها از واشنگتن به ما پیوسته. آقای طالبلو، انتظارها خیلی زیاد هست، اختلافها هم همینطور، رجزخوانی هم از واشنگتن هم از تهران داریم میشنویم. چقدر به نظرتون جهان میتونه امیدوار باشه به نتیجه مذاکرات؟ ممنونم از دعوتتون فرداد خان. ببینید، سوال اینه که چقدر ما میتونیم امیدوار باشیم جای خود داره، ولی چقدر جای ناامیدی هست، چون به زودی بعد از آتش بس یا به اصطلاح اون چیزی که ما میگیم آتش بس، هر دو طرف هم اعلام پیروزی کردن و هم یه جوری مایل بودن برن به سمت یک مذاکراتی که در یک راوند نه 2 بار قبل به بنبست رسیده بود. یعنی اون مذاکراتی که در 2005 داشتیم و اون مذاکراتی که در 2006 داشتیم و هر دو
نوع منجر به دوباره گزینه نظامی یا استفاده کردن از گزینه نظامی برای اسرائیل و برای آمریکا بود. بنابراین تمام موضوعات که واقعا یک فرق عظیمی، یک فاصله عظیمی بین این دوتا هیئت هم در 2025 هم در 2026 داشته، به نظر من اون فرق تشدید شده، اون فاصله سیاسی تشدید شده تو این 6 هفته اخیر. بنابراین اونایی که به اصطلاح خوشبینن به این مذاکرات فردا برای یه چیزی فراتر از آتش بس، به نظر من این روند رو به درستی تشخیص ندادن و بنابراین فوقش چیزی که اونا میتونن ببینن و به اصطلاح راضی باشن باهاش یک نوع تمدید مذاکراته، شاید واسه 2 هفته، شاید واسه یک راوند بعدی در یک کشور ثالث، ولی من بعید میدونم که یک نتیجه کامل سیاسی در این راوند اول تو اسلام آباد هر دو طرف به دست بیارن. ولی بازگشت به رویارویی رو چقدر محتمل می‌بینید؟ چون آقای ترامپ همچنان تهدید میکنه، دارایی‌های آمریکا همچنان در منطقه هستند و حتی این رفت آمدها در تنگه هرمز هم با سوالات زیادی روبروان. بله، مثلا یه چیزی بین 40 تا 60% اگه قرار گمانزنی کنم امکان بازگشت به آتش در آتش بسی که به اصطلاح آتش بس به طور کامل نیست، آره امکانش یه چیزی بین 40 تا 60% هست. بستگی داره قدرت چانه‌زنی هر دو طرف چی باشه، چجوری این گزینه‌های خودشون رو یا اون طرح 15 ماده‌ای یا اون طرح 10 ماده‌ای ارائه بدن، چجوری پاکستانی‌ها میانجیگری کنن بین این دوتا. خیلی بحث خیلی پیچیده‌ای خواهد بود. بنابراین بازگشت به آتش، بازگشت به یک جنگ چیزی فراتر از سرد امکانش هست و بالاست. اگر بخوان دو طرف امتیازی بدن سر چه چیزی خواهد بود؟ آیا احتمال داره که طرف ایرانی برنامه هسته‌ایش رو به نظرتون با توجه به رویکردی که تا حالا ازشون دیدیم کنار بذارن؟ خب قدرت چانه‌زنی جمهوری اسلامی فقط همونطور که اشاره کردین محدود به تنگه هرمز نیست، ولی بلکه به اون 400 کیلوگرم اورانیومی که به 60% غنی شده که بیشترش بر اساس این اینترویو اخیر آقای گروسی با یک رسانه غربی که گفته بود بیشترش تو اصفهان، یه سریش هم تو نتنزه، اگه اون 60% رو کنار 20% بذاریم یه قدرت متاسفانه بسیار بالای واسه دولت جمهوری اسلامی که اتفاقا داشتن اون اورانیوم اگرچه در خاک خود کشور خاک شده یا فروتر رفته، اون اتفاقا قدرت بازدارندگی جمهوری اسلامی رو میبره بالا، چون تا اونجا باشه و دست نزنه و استخراج نکنه میتونه یه جوری بقای کوتاه مدت میان مدتی واسه خودش تامین کنه. ولی اگر آمریکا یک جوری حاضر باشه تحریما رو یه جوری شل کنه یا اصلا لغو کنه واسه استخراج این مواد، یک شکست سیاسی واسه آمریکا خواهد بود، چون دوباره اون چیزی که دونالد ترامپ پابلیکلی به مردم آمریکا گفته بود که ما به طور کامل اشراف اطلاعاتی ماهواره‌ای داریم، اگه جمهوری اسلامی به سمت اینا بره ما دوباره از گزینه نظامی استفاده خواهیم کرد. بنابراین اگر مذاکرات به سمتی بره که آمریکا میخواد تحریما رو یه جوری شل کنه یا لغو کنه و پول بده برای چیزی که به اصطلاح already به دست آورده، یعنی یک اشراف کامل اطلاعاتی فقط برای استخراج این مواد غنی شده، به نظر من یک نوع شکست حساب میشه، چون اون ساختار فشار حداکثری از بین میره بدون یک تغییر سیاسی در تهران. یک سلاح جدیدی که به نظر تهران به دست آورده همین تهدید امنیتی در تنگه هرمز هست. آقای ترامپ میگه که جمهوری اسلامی چیزی جز باجخواهی در دست نداره، ولی در همین حدوداً نیم قرن گذشته از همین باجخواهی و گروگانگیری جمهوری اسلامی خیلی امتیازات گرفته. چقدر به نظرتون این موضوع تنگه هرمز موضوع رو، موقعیت رو، ابزار چانه‌زنی رو به نفع تهران تغییر داده؟
فعلا از لحاظ بازار بورس، بازار نفت و متاسفانه فضای رسانه‌ای، مخصوصا رسانه‌های غربی، بسیار توپ رو در میدان جمهوری اسلامی گذاشته و قدرت چانه‌زنی آنچه که از اون نظام بقا مونده، قدرت اونا رو برده بالا. ولی اینه که یک نوع سورپرایزیه، یا اینه که یک نوع غافلگیریه، یا اینه که آمریکا آمادگی این رو نداشت، من اینو اصولا قبول ندارم، چون حدوداً 40 ساله که با یک نوع تهدید نظامی برای تمام شرکت‌های کشتیرانی در خلیج فارس و تنگه هرمز مواجه با طول عمر جمهوری اسلامی ما دیدیم. یعنی در جنگ نفتکشا، در جنگ ایران عراق بگیرید تا تحریم‌های اوباما و تحریم‌های اتحادیه اروپا علیه نفت جمهوری اسلامی و بانکداری و شرکت‌ها و سرویس‌های حمل و نقل و پالایش نفت جمهوری اسلامی، که اون موقع جمهوری اسلامی میگفت ما تنگه رو می‌بندیم و اتفاقا اوباما با فرستادن یک ناوگروه دوم به منطقه تونست تنگه رو باز نگه داره. نگرانی من اینه که با مین گذاشتن در تنگه، یک چیزی بر اساس رسانه‌های غربی، یک چیزی بین 10 تا فقط 12 مین جمهوری اسلامی سعی کرده تونسته این بحران رو به دست بیاره و نگرانی من اینه که جمهوری اسلامی نه به اصطلاح تنگه رو بسته، ولی ورودی و خروجی تنگه رو در دست خود گرفته و من بعید بدونم که دونالد ترامپ پول بده یا به اصطلاح باج بده که این تنگه رو باز کنن. بنابراین این فقط یا سقوط مواضع سیاسی نظامی جمهوری اسلامی میتونه این تنگه رو باز کنه، یا استفاده سنگین ابزار نظامی آمریکا. ممنونم از شما. بهنام طالبلو، مدیر ارشد برنامه ایران بر بنیاد دفاع از دموکراسی از واشنگتن. با ما آقای طالبلو به موضوع مینگذاری اشاره کرد. دو کریدوری که معمولاً برای رفت آمد کشتی‌ها هم استفاده می‌شد، الان جمهوری اسلامی گفته که از کریدور جنوبی از اون استفاده نکنن، بیشتر از شمال که از جزایر ایران رد میشه استفاده بکنن، که شاید نشانه از این باشه که در کریدور اصلی مین گذاری شده. بر اساس اطلاعات رسیده به ایران اینترنشنال، در تهران در آستانه مذاکرات جمهوری اسلامی و ایالات متحده در پاکستان اختلاف نظر شدیدی بین مقامات ارشد حکومتی در ایران بر سر ترکیب و اختیارات هیئت مذاکره کننده در جریان بوده. بنابراین اطلاعات، احمد وحیدی فرمانده کل سپاه در تلاش برای محدود کردن اختیارات محمد باقر قالیباف و عباس عراقچی بوده. وحیدی در این حال خواهان حضور محمد باقر ذوالقدر دبیر شورای عالی امنیت ملی در تیم مذاکره کننده بوده که با مقاومت هیئت مذاکره کننده روبرو شده. علاوه بر این، فرمانده کل سپاه و فرمانده هوافضای سپاه تاکید کردند نماینده‌های جمهوری اسلامی باید از هر گونه مذاکره درباره برنامه موشکی خودداری کنند. مصطفی دانشگر، تحلیلگر سیاسی از دیترویت، به ما پیوسته. آقای دانشگر، چقدر نشانه‌هایی وجود داره که شروع این مذاکرات داره تبدیل به یک سری دعواهای سیاسی و مبارزات قدرت در داخل حکومت هم میشه؟ عرض ادب و احترام دارم خدمت شما جناب فرهزاد گرامی و بینندگان و شنوندگان ایران اینترنشنال. ببینید، خب این نشانه ها هرچه میگذره آشکارتر میشه. علاوه بر اخباری که شما اشاره کردید، یک سری روایت هایی از درون بلوک قدرت در جمهوری اسلامی داره ارائه میشه. یعنی دیروز حمزه صفوی با CNN مصاحبه کرده و میگه که بخشی از بلوک نظامی، تعداد بسیاری درون ساختار نظامی و مشخصا سپاه پاسداران، نگاهشون به این مذاکرات این است که این مذاکرات طلست و اون غافلگیری هایی که در دوره های قبل مذاکرات اتفاق افتاد در سال گذشته مجددا اتفاق خواهد افتاد و از این جهت مخالفن. یوسف پزشکیان در روزنوشت خودش که مورد اعتراض بخش مهمی از اصولگرایان و فعالان رسانه‌ایشون هم قرار گرفت، اشاره کرده به جلسه‌ای که در هیئت دولت تشکیل شده و در اون جلسه بسیاری از مقامات اظهار نگرانی کردن از تهدید ایالات متحده در مورد اینکه احتمال دادن شاید از سلاح هسته‌ای بخواد ایالات متحده استفاده بکنه، بر اساس روایت یوسف پزشکیان فرزند مسعود پزشکیان رئیس جمهور. بنابراین این اختلافات مسبوق به سابقه از پیشتر وجود داشته، در دوران خود علی خامنه‌ای بوده، الان هم بسیار طبیعی است، علل اصول علل قاعده است، در غیاب عمود خیمه نظام و کسی که فصل الخطاب باشه بتونه فیصله بده، این اختلافات بالاتر بگیره، به خصوص اینکه ما میدونیم
میدونیم یک جناح آخرالزمانی در سپاه پاسداران درون بلوک قدرت الان ذوالقدر و سید مجید موسوی و احمد وحیدی نمایندگیش میکنند و طبیعی است که با اون بخش عملگراتری که به دنبال تسلیم نرم جمهوری اسلامی است، میخواد تسلیم نامه رو امضا کنه، دشواری شرایط رو درک میکنه، از جمله محمد باقر قالیباف اینا درگیر بشن و این منازعه ادامه پیدا بکنه. هر مذاکره‌ای به هر نتیجه‌ای که برسه سرنوشت جمهوری اسلامی رو میتونه تعیین بکنه. چقدر به نظرتون قالیباف بعد از این سفر اگر به نتیجه‌ای برسه رهبر دیفکتوی جمهوری اسلامی شماره 2 خواهد شد؟ خب این بستگی داره به توافقی که شکل خواهد گرفت. تصویر بزرگ ماجرا این است که از جنگ 12 روزه، بلکه بگذارید بگیم از روزی که دونالد ترامپ در کاخ سفید مستقر شد، تسلیم بی قید و شرط جمهوری اسلامی بوده. این روند کلی بوده. ایالات متحده و دونالد ترامپ برای تحمیل این به جمهوری اسلامی دوره‌های متناوبی از فشار دیپلماتیک، فشار سیاسی، فشار حداکثری اقتصادی، فشار داخلی اجتماعی و بعد حمله نظامی رو تجربه کرده. جنگ 12 روزه آنچه قبلش اتفاق افتاد، در حین جنگ اتفاق افتاد، بعدش تا رسیدیم به جنگ 28 فوریه تایید کننده این الگوه. این از یک طرف. از طرف دیگه ایالات متحده این الگو رو در مورد حماس هم تجربه کرده و وادار کرده حماس رو که گروگانها رو پس بده و در نهایت سپرده سرنوشت حماس رو به اسرائیل و الان اسرائیل 2/3 غزه رو در اختیار داره. بنابراین این بستگی داره، این سوالی که شما مطرح کردید بسیار بستگی داره به اینکه چگونه این آقای قالیباف بتواند از عهده حقنه کردن و تحمیل این تسلیم نرم به جمهوری اسلامی بر بیاد. اگر بتونه بر بیاد، او دارای یک جایگاه ویژه‌ای نزد آمریکایی‌ها خواهد بود. اون تغییر رژیمی که دونالد ترامپ گفته رو رقم زده، عملاً جمهوری اسلامی رو استحاله کرده، رژیم چنج اتفاق افتاده. اما این به نظر من نیازمند اینه که بتونه سید مجید موسوی، احمد وحیدی، محمد باقر ذوالقدر و این جناح رو به صورت کامل به حاشیه براند. چقدر قالیباف موفقه بستگی داره به اینکه در این مذاکرات چه نتیجه‌ای رو بتونه بگیره. آیا مثلا میتونه رفع تحریم‌ها رو بگیره؟ آیا فقط میتونه صرفاً آزادی دارایی‌های بلوکه شده رو بگیره؟ آیا میتونه تضمین در مورد نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی بگیره؟ آیا ناگزیر خواهد بود که برنامه موشکی رو که اعلام کردن خط قرمز به مذاکره بگذاره، در مورد تعداد و برد موشک‌ها مذاکره کنه؟ همه بستگی به این داره که قالیباف در این دوره آتش بستی که موقت هست و این فضای مذاکراتی چه میدان مانوری داشته باشه و بتونه چه دستاوردهایی رو برای جمهوری اسلامی به دست بیاره. آنچه که معمولا از طرف ایرانی ها میشنویم از طرف‌های مختلف گرفته، از قالیباف تا ظریف، چیزی شبیه به شاید برجام باشه آن چیزی که میخوان. یعنی غنیسازی رو به نظر میخوان ادامه بدن، بعضی از دارایی‌هاشون میخوان آزاد بشه، ولی ایالات متحده خواسته ناخواسته بالاخره هزینه بسیار سنگینی داده، وارد جنگ تمام عیار با جمهوری اسلامی شده. آیا میبینید که ترامپ به چیزی شبیه به برجام، حالا با کم و کیفی متفاوت، رضایت بده، یا اونطوری که در رجزخوانی‌هاش داره در شبکه‌های اجتماعی میگه واقعا به دنبال تسلیم کامل هست؟ عرض کردم باید روندها رو نگاه کنید. روندها این بوده که از روزی که دونالد ترامپ در کاخ سفید مستقر شده، نه الان، در دور اول از 2016 یک حرف رو زده، برجام رفته است به زباله‌دان تاریخ از نظر او و تسلیم بی قید و شرط در جنگ 12 روزه اصرار کرد و روندها تا امروز نشون میده او به چیزی غیر از این راضی نیست. در تصویر بزرگ به تاکتیک های مختلفی متوسل شده برای محقق کردن این. یعنی بعد از اینکه در مذاکرات عمان اون 5 دور به شکست انجامید، جمهوری اسلامی فکر کرد زمان میتونه بخره، اسرائیل رو وادار کرد یا به اسرائیل چراغ سبز نشون داد که بره حمله نظامی انجام بده. بعد وزیر خزانه داری آمریکا اسکات بسنت اعتراف کرد که با فشار اقتصادی توانسته یک اعتراضات اجتماعی رو رقم بزنه و ابزارها و تاکتیک‌های متفاوتی رو آقای ترامپش متوسل شده. من تصور نمی‌کنم اگر جمهوری اسلامی در این خیال، به تعبیر آقای ایلان ماسک، زهی خیال باطل، اگر فکر می‌کنند که می‌توانند به چیزی، آقای ظریف، آقای قالیباف، آقای روحانی، هر کی هست اونجا، به چیزی در حد و اندازه برجام یا در چارچوب برجام بتوانند جمهوری اسلامی دست پیدا بکنه، آن فرصتی که به جمهوری اسلامی داده شده فرصت تسلیم نرمه، وگرنه به تسلیم سخت روی جمهوری اسلامی روی خواهند آورد.
ممنونم از شما. مصطفی دانشگر، تحلیلگر سیاسی از دیترویت میشیگان. نت بلاکس، نهاد مستقل پایش اینترنت جهانی، میگه قطع اینترنت در ایران وارد روز 42 شده و نزدیک به 1000 ساعت رسیده. به گفته این نهاد، در حالی که مردم فقط به استفاده از اینترنت داخلی محدود شدند، نگرانی زیادی از آسیب این خاموشی به اقتصاد و کسب و کارهای مردم وجود داره. پیشتر در جریان اعتراضات دی، وزیر ارتباطات و فناوری اطلاعات گفته بود میانگین تاب‌آوری شرکت‌ها و کسب و کارهای اینترنتی در شرایط قطع اینترنت حدود 20 روزه و اشتغال مستقیم و غیر مستقیم حدود 10 میلیون نفر در حوزه اقتصاد دیجیتال در معرض خطر جدی قرار می‌گیره. در همین حال در زمان قطع اینترنت در ماه دی، وزیر ارتباطات گفته بود زیان روزانه ناشی از قطع اینترنت حدود 500 میلیارد تومان برای هسته اقتصاد دیجیتال و نزدیک به 5000 میلیارد تومان برای اقتصاد کلانه. بر اساس همون ارزیابی، ادامه قطعی در مدت 40 روز جنگ به معنای زیانی حدود 20000 میلیارد تومان برای اقتصاد دیجیتال و حدود 200,000 میلیارد تومان برای اقتصاد کلانه. خبرنگارمون اردوان روزبه از استودیوی ما در واشنگتن با ما. اردوان، شاید آدم به راحتی بگی 40 روز قطعی اینترنت، ولی تصور حتی 40 دقیقه قطعی اینترنت برای بسیاری از آدمای جهان الان واقعا بسیار دشوار هست. چه هزینه‌ای متحمل شدن ایرانیان، اقتصاد ایران در این یک ماه و اندی؟ واقعیت اینه که مردم ایران در 42مین روز قطعی اینترنت در واقع نه تنها ارتباطشون رو با جهان خارج از دست دادن، بلکه به مرور در حال از دست دادن کسب و کار، روابط اجتماعی و در واقع ساختار حتی علمی جامعه هم هستن. این قطع عمدی اینترنت توسط جمهوری اسلامی که بیشترین حجم قطعی ملی در تاریخ اینترنت ایران محسوب میشه، عملاً از قطعی قبلی که 21 روز بود در اعتراضات دیما 1404 عبور کرد و بالاترین سطح رو قرار داد. به گفته نت بلاکس در این زمانی که فعلا بیش از نزدیک به 1000 ساعت، یعنی دقیق ترش وقتی که پست رو گذاشته بود 984 ساعت اینترنت در ایران قطع شده، 1% از کاربران هنوز امکان وصل شدن به اینترنت رو دارن. نت بلاکس تاکید میکنه عمده مردم در ایران چنین شانسی رو ندارند، اما 1% از کاربران کسانی هستند که اصطلاحاً ما در مرسوم بین خودمون میگیم اینترنت های سفید یا سیم کارت های سفید، که نه تنها وصل هستند بلکه با سرعت بسیار بالا مشغول فعالیت در جامعه مجازی و پست گذاشتن های مکرر و حتی ارسال عکس هاشون هستند. چیزی که به تعبیر بسیاری از کارشناسان یک تضاد بارز هستش که جامعه امکان استفاده از حداقل ها رو نداره. حتی در سرویس های اینترنت ملی هم امکانی براشون بسیار سخته، حتی در زیرساخت های بانکی که بر پایه اینترنت ملی طراحی شده، اما بعضی از افراد به محض اینکه میخوان عکس رو میتونن بگیرن بدون مجوز، بیان و اینها رو ارسال کنن، پست هاشون رو بذارن و یا در جاهایی مثل کلاب هاوس برنامه‌های مداومی رو در حمایت از رژیم انجام بدن. اما نکته مهمتر این هستش که حالا مسئله فقط محدود به این موضوع نمیشه. تحلیل‌های داده نشون میده که جمهوری اسلامی با هدف کنترل اطلاعات آمدانه کاری میکنه که دسترسی به اینترنت بسیار سخت باشه. نکته دیگری که مورد توجه رسانه‌های بین‌المللی هستش اینه که درسته که کسب و کارها در ایران به خصوص کسب و کارهای دیجیتال عملاً کمرشون شکسته، اما بیشترین سود رو دوباره فروشندگان سرویس‌های VPN و چیزهای از این دست میبرن که به گفته یک رسانه به نظر میرسه عددهای درآمدی اونها هر کدوم به طور مجزا در طول این چند هفته تا ممکنه 5 میلیون دلار هم رسیده باشه، به دلیل اینکه تنها راهی هستش که گروهی از افراد میتونن با بیرون ارتباط برقرار کنن. اما اجازه بدید اشاره به یک عدد و چند عدد بکنم، چیزی که از داده‌هایی که از داخل ایران دارم. الان در حال حاضر برای خریدن 20 مگابیت یا چیزی در این حدود بعضی از افراد 10 میلیون تومان پول میدن تا اینکه فقط بتونن با خانواده‌هاشون در تماس باشن. آمدانه چنین عدد بالایی باعث میشه که بخش عمده از جامعه نتونه
اطلاعات رو به سادگی به خارج از کشور منتقل کنه. NPR در گزارشش داره میگه عمدی در این کار هستش تا مردم هم در داخل بیخبر بمونن و هم بیرون اطلاعات تازه‌ای رو نتونن داشته باشن. یه اشاره دیگه هم باید بکنم، تأثیری که در حال حاضر در وضعیت موجود بر زندگی افراد گذاشته عملاً یه بخشش مربوط به بخش دانشگاهی و آکادمیک هستش. گزارشی هستش مربوط به شبکه خبری جهانی دانشگاهی تاکید میکنه که دانشجویان ایرانی بسیاری از فرصت‌های شغلی رو در ظرف همین مدت که محدودیت زمانی داشته از دست دادن و در عمل اونا در یک انزوای بزرگ قرار دارن. میگه 3 میلیون دانشجوی ایرانی تقریبا دسترسی به هیچ داده دیتابیسی ندارن و در موقعیت قرار گرفتن که فقط میتونن توی خونه به روش کاملا کلاسیک کتاب‌های خودشون رو مرور کنن. ممنونم از تو. اردوان روزبه از استودیوی ما در واشنگتن. در همین حال در جریان جنگ اخیر بخشایی از تأسیسات انرژی در ایران از جمله میدان گازی پارس جنوبی هدف قرار گرفتن. میدانی که حدود 70 تا 75% گاز ایران رو تامین میکنه. با توجه به اینکه گاز طبیعی حدود 85% برق ایران رو تولید میکنه، این به معنای کاهش 8.5 تا 17% تولید برق ارزیابی میشه. اگر این اختلال رو به بخش صنعت تعمیم بدیم که حدود 25% از تولید ناخالص داخلی ایران رو تشکیل میده، در نتیجه زیان این بخش بین 2.5 تا 8 میلیارد دلار میشه. میعاد ملکی، رئیس پیشین دفتر هدفگذاری تحریم‌های وزارت خزانه‌داری آمریکا از واشنگتن به ما پیوسته. آقای ملکی، چطور ارزیابی میکنید میزان هزینه‌هایی رو که این جنگ بر اقتصاد ایران داشته تا الان؟ ممنونم فراج از دعوتتون. خب به هر حال عددها خودشون واضح هستش که وضعیت اقتصاد ایران هم به کجا رسیده. ببینید، قطع ارتباط دیجیتال دارن، کمبود انرژی دارن، توقف صادرات دارن و حتی واردات به خاطر شرایطی که تو تنگی هرمز ایجاد کردن. شما اگه این در واقع صدمات اقتصادی رو جدا با هم دیگه، یعنی جدا نگاه بکنید، خب اثرش میتونه کمرشکن باشه. ولی وقتی که همه اینا رو کنار هم میذارید، در واقع یه فروپاشی اقتصادیه. شما در واقع صنعتی ایران رو گفتید. خب وقتی اینا مشکل انرژی و تامین انرژی و صادرات انرژی دارن، خب به هر حال بخش صنعتی هم به این اضافه بکنید که صنعت غیر نفتی، به هر حال نظر اقتصادی میگم به شرایط کاملا فروپاشی رسیدن. من لحاظ قطع اینترنت حسابی که کرده بودم، حدود 20 روز من فکر می‌کردم اینا میتونن اینترنت رو قطع بکنن و اقتصاد ایران ممکنه به شرط عادی بتونه برگرده. خب الان 20 روز دیگه از اون 20 روز گذشته. قبل از جنگ خب در واقع 40%، اینا بیشتر از 40%، و عددی که اینا خودشون میدن، بیشتر از 40% در واقع بیکاری تو ایران داشتن. خب الان شرایط بعد جنگ خیلی فرق کرده از لحاظ شغل و اینا. من یه چیز دیگه هم که بگم فراد جان، ببینید من توی وزارت خزانه داریم کارم فقط ایران نبود. خب به هر حال کشورهای دیگه هم از لحاظ تحریم و اقتصادی بخشی از کار من بود. اقتصاد ایران، تحمل فشار اقتصادی توی ایران توسط مردم و شما وقتی کنار این پتانسیل‌های در واقع اقتصادی ایران قرار میدید، واقعا بی‌نظیره که چقدر ایرانی‌ها در واقع تونستن زیر فشار اقتصادی مردم عادی تحمل رو داشته باشن. من فکر می‌کنم بعد از اتمام این درگیری نظامی، من نمیدونم چقدر دیگه مردم میتونن دوباره تحمل داشته باشن وضعیت اقتصادی که ایجاد شده. ولی این جنگ بر اقتصاد جهان هم تاثیر زیادی داشت. از هدف قرار گرفتن تأسیسات انرژی و ذخیره انرژی مثل راسلافان در قطر توسط جمهوری اسلامی گرفته تا همین بستن تنگه هرمز، هزینه بسیار هنگفتی نه فقط بر منطقه، بر جهان داشته. چطور میشه اونها رو ارزیابی کرد؟ ببینید، واقعا قابل مقایسه نیست تأثیری که روی اقتصادی کشورهای دیگه گذاشته. بله خب یه کشورهایی مثل پاکستان و هند، خب اونا اقتصادشون یه صدمات جدی خواهد دید به خاطر خب گازی که در واقع از ایران وارد میکنن. ولی کشور خلیج فارس، کشور منطقه خلیج فارس، درآمدهای دیگه غیر نفتی دارن که ایران نداره. ببین تو ایران وضعیت اقتصاد ایران همیشه اینطور بودش که صادرات نفتی یک محل درآمد واسه دولت ایران، واسه شرکت‌های دولتی و به خود گاورمنت تو ایران بود و یه سری سرویس ها و خدماتی که به مردم میداد.
اینترنت یه بخشی شده بود که مردم عادی میتونستن توش درآمد ایجاد بکنن یا اشتغال زایید بکنه. اینا هر دوتا اینا رو بستن. ما وقتی تحریم‌های در واقع توی خزانه‌داری بر ضد رژیم ایران رو میذاشتیم، چیزی که باز گذاشتیم همیشه مسائل مربوط به اینترنت بود که مردم ایران با وجود اینکه دولت ایران خیلی سوء استفاده میکرد از اینترنت و دسترسی مردم به اینترنت، اینو باز گذاشته بودیم. الان خود دولت ایران غیر از تأثیری که روی نفت گذاشته، به حال سیاست‌های هم اقتصادیش هم سیاست‌های کلیش، اینترنت هم روی مردم بسته. خب ببینید این اصلا قابل مقایسه با اقتصاد هیچ کشور دیگه ای نیستش که الان تحت تاثیر مسائل توی تنگه هرمز قرار گرفته. و آیا فکر میکنید در صورت پایان این جنگ رسیدن به یک توافقای جمهوری اسلامی میتونه دوباره برگرده به همون جایی که بود؟ چون حتی قبل از این جنگ هم خب بخش زیادی از اقتصاد ایران وابسته به دور زدن تحریم‌ها بود، به خصوص از طریق کشورهای مثل امارات متحده عربی که شاید بیشترین ضربات رو اتفاقا از جمهوری اسلامی در جریان این جنگ دیدن. ببینید من خیلی شنیدم بعضی میگن خب به هر حال الان از این شرایط دارن میان بیرون، اون کنترلی که روی تنگه هرمز داشتن ممکنه مجبور بکنه یه سری کشورها با اینا بیشتر همکاری بکنن. من خیلی موافق با اون طرز دید نیستم. ببینید اماراتی‌ها آلردی شروع کردن، از قبل شروع کردن، الان دنبال یه سری بستن درهای اقتصادی و تحریم دور زدن تحریم توسط جمهوری اسلامی تو امارات بستن. این شرایط تو امارات که در واقع یه لایف لاین بود، یعنی در واقع باز یه دریچه زندگی بود واسه جمهوری اسلامی که بتونه در واقع تحریم‌ها رو دور بزنه، این بسته شده. شرکت‌های چینی که نفت ایران رو وارد می‌کردن الان خب نفت ونزوئلا تو مارکت هست. خیلی هم درس گرفتن این شرکت‌های در واقع چینی که روی نفت ایران زیاد نمیتونن حساب بکنن. ممکنه یه روز بیاد، ممکنه یه روز نیاد، آخرش هم ممکنه تحریم بشن، خودشون تحت فشار قرار بگیرن. به هر حال من فکر می‌کنم دور زدن تحریم برای ایران بعد از این قضیه جنگ سخت‌تر خواهد شد. دسترسیش به سیستم‌های مالی همیشه سخت بوده، سخت‌تر هم خواهد بود. و من این مثالی که میزنم اینه که شما توی اوج بازگشایی اقتصادی در زمان برجام برای ایران، حتی خود آقای پزشکیان اومد گفت یه دونه سرمایه‌گذار نمیتونستن پیدا بکنن که واقعا تو ایران سرمایه‌گذاری بکنه. خیلی‌ها قول میدادن ولی تا میرفتن با بانک صحبت میکردن که بتونن شروع کنن سرمایه‌گذاری تو ایران، یه بانک نمیتونستن پیدا بکنن، حتی بانک‌هایی که هیچ ربطی به سیستم‌های اقتصادی غربی نداشتن که بیاد این ریسک رو قبول بکنه که بیاد وارد بازار ایران بشه. این شرایط براشون خیلی بدتر شده. من طرز دیدم اینه که متاسفانه خوشبختانه برای مردم، برای خود رژیم ایران این دور زدن تحریم خیلی سخت‌تر خواهد شد. این که میگن پول توی تنگه هرمز میگیرن برای در واقع از شرکت‌های نفتی، اون میتونن بگن ما پول رو میگیریم، دستشون به اون پول رسیدن یه قضیه دیگه است. اینا دستشون به خود درآمد نفتیشون بسته شده. ممنونم از شما. میاد ملکی، رئیس پیشین دفتر هدفگذاری تحریم‌های وزارت خزانه‌داری آمریکا از واشنگتن. ممنونم. داده‌های وبسایت ردیابی کشتی نشون میده از زمان آغاز آتش‌بس موقت در 3 روز گذشته تا روز 10 آوریل تنها 19 کشتی تونستن از تنگه هرمز عبور کنن. از این تعداد 4 نفتکش بودند که نفت، گاز یا مواد شیمیایی حمل می‌کردند و بقیه کشتی‌ها فله‌بر یا کانتینری ثبت شدند. بر اساس گزارش‌ها کشتی‌های حاضر در منطقه پیام‌های دریافت کردند مبنی بر اینکه اگر بدون اجازه تلاش برای عبور کنند هدف قرار گرفته و نابود میشن. مریم رحمتی خبرنگارمون از سازمان ملل متحد در نیویورک با ماست. مریم، علیرغم اینکه گفته میشه تنگه هرمز باز شده ولی میبینیم که رفت آمدها بسیار محدود هست. کریدورهایی که در استفاده میشه با کریدورهای قدیمی متفاوت هست و هنوز هم به نظر پیام‌های مستقیم و غیر مستقیم تهدید متوجه این کشتی‌ها میشه. همینطور فرداد و مشخصه که جمهوری اسلامی داره از تنگه هرمز به عنوان ابزار فشار سیاسی استفاده میکنه. این موضوع رو حتی رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا هم دقایقی قبل بهش پرداخته و گفته که به نظر میرسه که جمهوری اسلامی متوجه نیست که بجز باجگیری کوتاه مدت از طریق استفاده از آبراهای بین‌المللی اهرم فشار دیگری در اختیار نداره. میبینیم فرداد که با گذشت تقریبا
حدوداً 3 روز از آتش بس تنگه هرمز همچنان در کانون تنش‌ها باقی مونده و عملاً باز نشده. کشتی‌های بسیار محدودی تونستن که از این تنگه عبور بکنن. اونا هم کشتی‌هایی بودن که یا مربوط به خود جمهوری اسلامی بودن یا هم مربوط به چین یا کشورهایی که اونها رو جمهوری اسلامی کشور دوست خطاب میکنه. همونطور که تو هم گفتی گزارش‌های نهادهای بین‌المللی کشتیرانی و همچنین داده‌های ردیابی کشتی‌ها نشون میده که جمهوری اسلامی همچنان کنترل قابل توجهی بر عبور و مرور کشتی‌ها در تنگه هرمز داره بهشون تهدید میکنه. خیلی از کشتی‌ها متوقف موندن و بر اساس گزارش‌ها فقط در 24 ساعت گذشته بخش عمده کشتی‌هایی که از تنگه هرمز عبور کردن به نوعی با جمهوری اسلامی مرتبط بودند. در همین بازه زمانی دست کم 3 نفتکش از جمله یک ابر نفتکش با ظرفیت حمل حدود 2 میلیون بشکه نفت به همراه یک نفتکش سوخت رسان و یک کشتی کوچکتر و همچنین کشتی‌هایی که تو گفتی فله‌ای و یک کشتی کوچکتر تونستن که از آب‌های تحت کنترل جمهوری اسلامی عبور بکنن. در مقابل بسیاری از شرکت‌های کشتیرانی بین‌المللی که جمهوری اسلامی اونها رو دوست خطاب نمی‌کنه همچنان از ورود به تنگه خودداری میکنن. فرداد منابع و گزارش ها میگن که با وجود اعلام آتش بس هنوز این کشتی های بین المللی و همچنین کارشناسان فکر میکنن که ریسک های امنیتی زیادی وجود داره. ابهام های سیاسی هنوز بسیار بالا ارزیابی میشن و به همین دلیل هست که در واقع نمیخوان که از تنگه عبور بکنن. هنوز خطر اون مین‌هایی رو که به گفته اونها جمهوری اسلامی جا گذاشته بوده هم وجود داره. موضوع لبنان هم هست که سایه انداخته بر روی تنگه هرمز. خیلی از کشورها فکر میکنن که این حملاتی که اسرائیل داره بر لبنان انجام میده در واقع این توافق آتش بس رو بسیار شکننده کرده و هر لحظه امکان داره که طرفین دوباره برگردن به این حملاتی که قبلا وجود داشت و این درگیری ها. موضوع مذاکرات هم هست. فرداد موضوع مذاکرات هنوز خیلی ها فکر میکنن که این تفاوت ها و اختلاف ها میان طرف جمهوری اسلامی و طرف ایالات متحده آمریکا آنقدر زیاد هست که بازارها، کشتی ها، حتی که شرکت های بیمه اونقدر باوری ندارن برای اینکه دوباره بتونه مسیر تنگه هرمز به قبل از جنگ برگرده یا دوباره عادی بشه که کشتی ها بتونن عبور بکنن. مثلا شرکت های بیمه دارن بیمه های خودشون رو به سطح بسیار قابل توجهی بالا میبرن و این به نفع خیلی از کشتی ها نیست که همین لحظه بخوان یا عبور بکنن و اینکه جمهوری اسلامی داره همه رو رصد میکنه و باید با تایید و هماهنگی جمهوری اسلامی در واقع این عبور و مرورها انجام بشه. به همین دلیل هست که دارن کشورهای غربی تلاش میکنن که فشار رو بر روی جمهوری اسلامی افزایش بدن. از جمله دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا گفته که مطمئنا با یک توافق مشکل تنگه هرمز حل خواهد شد، ولی اون موضوع این که از کشتی‌ها بخوان پول بگیرن برای در ازای عبور از تنگه هرمز یکی از نگرانی‌های دیگر خیلی از کشورهاست. همزمان کیر استارمر نخست وزیر بریتانیا از اون مواضع قبلی که داشته عقب نشینی کرده و گفته که با ائتلاف 30 کشوری آماده خواهد بود که اگر ایالات متحده بخواد در واقع وارد عمل بشه و بخوان دوباره امنیت رو به تنگه هرمز برگردونن. فردا ممنونم از تو مریم رحمتی، خبرنگارمون از سازمان ملل متحد در نیویورک با ما. قبل از پایان برنامه میخوام بهتون تصاویر ردیابی پرواز ایران سرف 4 رو بهتون نشون بدم که یکی از 2 پروازی است که از شمال شرق ایران عازم پاکستان هست. گمان میره هیئت مذاکره کننده ایرانی سوار این هواپیما هستند. میبینید که در نزدیکی فرودگاه بین‌المللی اسلام آباد هست. یک دور زده به گمان میره در دقایق پیش رو فرود خواهد اومد. اگر نقشه فلایت رادار رو نگاه کنید که الان تصاویر زنده‌اش رو دارید میبینید، الان 2 پرواز با کدهای ایران سرف 4 و ایران سرف 5 از شرکت معراج ایر در مسیر اسلام آباد دیده میشن.
این فقط یک جابجایی معمولی نیست. به نظر میرسه هیئتی از تهران در حال حرکت به سمت محل این مذاکرات حساس با آمریکا باشند. زمانبندی این پروازها هم قابل توجهی در شرایطی که فشارهای منطقه افزایش پیدا کرده، پنجره زمانی برای رسیدن به یک توافق محدوده و رجزخوانی هم از سمت ایرانی ها هم از سمت آمریکایی ها به اوج رسیده. میبینیم که 2 هواپیما در مسیر اسلام آباد هستند از شمال شرق ایران. گمان میره از نزدیکی های مشهد به سمت اسلام آباد در حرکت هستند. این پرواز از گرگان هست. نگاه ما متوجه اسلام آباد هست و نتیجه مذاکرات. تازه ترین ها رو میتونید در وبسایت ما دنبال کنید، iraniintel.com، و همینجا برنامه 24 امشب هم به پایان میرسه.